با سلام خدمت دوستان عزیز. در این ویدیو میخوام در مورد سربندی پریز ارائه بدم. خب میریم واسه نصب پریز برق و سربندی اون. ابتدا جای قطع کلیدمون رو با یه چاقو گچه اضافی شو در میاریم. بعد سیمای برق رو میاریم بیرون و یکم صافش بکنیم. ببینیم اینجا دوتا لوله، یه دونه سیم اومده بالا، یه دونه رفته به پریز بعدی، یعنی از پریز قبلی یه دونه اومده اینجا و از اینجا هم رفته به پریز بعدی. باید این سیما رو سربندی کنیم که برق از این پریز، هم این پریز برق داشته باشیم، هم به پریزهای بعدی و قبلی مدارمون وصل بشه. ابتدا واسه اینکه سیما رو مرتب کنیم، سیمای نول رو کنار هم قرار میدیم و یه دونه چسب میزنیم. سیم نول رو گرفتیم آبی، سیم ارت هم که سیم زردیه که یه دونه خط سبز روش رد شده و این هم سیم قرمز که گرفتیم واسه سیم فازه. خب حالا اضافی سیما رو باید بچینیم. سیما رو کنار هم قرار میدیم و توی یک اندازه همشون رو اضافیشون رو میچینیم. بعد سر سیما رو لخ میکنیم واسه یه سرسیم زدن. به اندازه باید لخ کنیم که سیم از سرسیم بیرون نزنه، که وقتی میخوایم پریز رو ببندیم سرسیم به خوبی تو جای خودش قرار بگیره. سر سیما رو یکم میپیچونیم تا راحت وارد سرسیم بشه. زیاد اگر سیما رو بپیچونید سرسیم راحت روی اون قرار نمیگیره. خاطر همین در حد چند تا آب میدیم تا سرسیم تو اون راحت قرار بگیره. سرسیم رو تو جای خودش قرار میدیم. این سرسیم های خاکستری رنگ سرسیم های 2.5. بعد با انبار پرس سرسیما رو پرس میکنیم. انبار پرس هم یه انبار پرسی بگیریم که بزرگ نباشه. انبار پرس های نگیریم که همه شماره ها رو میتونیم باش پرس کنیم. یه چیزی در حد سیما 1 تا 6 رو بتونیم سرسیم بزنیم. خب این از سیم نو، سیم فاز، سیم ارتم سرسیماشو جا میزنیم. سیم ارتمون اینجا 1.5 در صورتی که باید در اصل طبق استاندارد 2.5 باشه. یعنی هرچی سطح مقطع سیم فاز یا نولمون هست ارتم باید باشه. اینجا 2.5، اینم ارتمون هم باید 2.5 باشه، اما اینجا رعایت نشد. پریز رو باز میکنیم، قاب رویش هم پیچش رو باز میکنیم.
پیچای مخصوص بستن سیما، اینا رو هم شلش میکنیم تا بتونید سرسیما رو داخل اون قرار بدیم. خب این پریز، این آرم برند این پریزه که در اصل پریز باید اینجوری نصب بشه، یعنی این پایین باشه. وقتی پریز اینجا قرار میدیم سمت راست و فاز میبندیم، سمت چپ و نول میبندیم و وسط هم واسه سیم ارت طبق استاندارد. حالا اگر فاز و نول رو برعکس ببندیم مشکل پیش نمیاد، اما طبق استاندارد سیم فاز باید سمت راست باشه، سیم نول باید سمت چپ باشه. خب طبق همین استاندارد سرسیما رو وارد پریز میکنیم. و محکمش میکنیم. ترمینال وسطی که شد واسه ارت، این دوتا پایه های ارت باید سیم ارت زیر این پایه ها بسته بشه تا توی جای خودش قرار بگیره. این هم سیم ارت. حالا سیم نولو میانیم به جای پیچ آخری. خب ببینیم دورش سیم فاز داشتیم که آوردیم توی اینجا پیچ، اینم ارت، اینم نول. حالا سیما رو جمع میکنیم تا پریز رو بتونیم راحت جا بزنیم. دو تا پایه سمت چپ و راست پریز هست که پیچای این پایه رو محکم میکنیم. وقتی پیچا رو یکم محکم کردیم، این دفعه یکی دو متر میایم عقب و نگاه پریز میکنیم ببینیم پریز تراز هست یا نه. خب الان پایه سمت چپ رو یکم باید بیاریم پایین. خب این تراز، حالا پیچا رو تا آخر محکم میکنیم. و در نهایت قاب روی پریز رو توی جای خودش قرار میدیم و پیچش رو میبندیم. این شکل این پریز کار سربندیش و نصبش انجام شد.